تا خودکارو میذارم پای برگ. عقلم نخواسته برمیداره پار سنگین جهنم، فقط خشم میده آرامشم تمام شب. تماشای نمای شرق مثل اون بی منزلی که زل زد به بار کج. واسطش اون بالا را نداده واسطش پای سر و میبارید نپیچه لای سقف. عاقبت بدن گرمشو با تبر کوبید رو خاک سر. مغرور از خلق برهوتی که روزی باغ سبز. منم و قدمای آهستم، رویاهام کابوس شدن اما با خطای واضح تر. به کام مرگ فرو میرم چون حتی نمونده نایه تر. کشیدی پردارو به آتیش، این روزا دیگه بر نمیگرده به عادیش. اهمیتی نمیدم حتی دیگه به باقیش، چشا خیس حسرت اونی که چرا نیست. آب و پیدی آفتابیدی به قاضی، تو نور بسوزیم یا با تاریکی بسازیم. البته معلوم نیم بدیشه یا خوبیش، این چراغو که روشن کنی همه گندارون میشه. از اون که رشوه داد تا اون که باج گرفت، پاهاش گره خورد به عمق فاجعه. رو با صفت قصه میشه خاطره، تو این محاکمه فقط محاکمه. جریان ستم ناتمام به تنجا تناب، درک ناتوان از این حجم ناجوان مردی. حال فناقله زیر چالکنا، از سیر چار کلام حرف از دین ماجرا. بی صورت گیسو کند حدود 20 قبل، پیچ و خم شیر و خط میونه دیو و دد. میرسه یه صدای بیگانه تو نقاب، همه جا تاریکه گوله گیجگاه تو شکاف. که فردا پوکاش تو نور زیبای موزه هاست، وحشت دیروز لعنتی بیداره تو صدا. باز مونده بیاب و تاب و توان داره، تلو تلو میخوره دور فانوسات تو خفا. قانونامون بیاد حین کابوسامون عیان، تابوتا رو زمینه تابوتا رو هوان. تو دست مادر و سبد لاله های جوان، تابوتا رو زمینه تابوتا رو هوان. تا ابد میمونه جاموها رو زبان، تابوتا رو زمینه تابوتا رو هوان. دست یافتن رو اسب تاختن، کاخا رو سوزوندن تو دخم قصر ساختن. اما این دفعه پیچی میگردن، اللجه هم گلا رو قیچی میکردن. رسید به استخون کارد نقطه شد قارمون، تا کاسه به خبر از حنجره به حجره نون داد. هر سو به منفعت خودش مشت اون تا تو اون داد. یادمون بره کی واسه مشت اون داد. اون که گفت التماس دعا، میبینی اون طرف پیوست به انتقام جوا. پی روزی ولو به قیمت یار سوزی. آدم لنگ مجبور اسیر چاپلوسی، که فقط وعده میشنید قد درازای زبون. اشاعه فقر نقاب حسابای کلون، اماله ترس فشار نگاههای عمود. با شناخت ملت نیاز به شناسایی نبود، همون تفنگو هم نشناسی میشه چماخ. این درد سر و بالاخره میشه تومار. این میکروفونا وصلن به میک سماخ، صف شطرنج زندگی شد میز قمار. سینه اتاقم یه پناهندم، از زمان کندم آرزوامون تو گذشته ها رها کردم. بدون حتی نیم نگاه به پشت سر، هر کی تونست بین این به گاهی حجره زد. به ما که میرسه میگه اگه ساکتی خائنی، با اتحاد مناسبتی به جای دائمی. قایمی که با بنی بشری نشینی پای میز، که بایی نداره ملت رو بذاره لای ریسک. چشام خیس نمیدونی از دل صد پارم، مینم آهنگ نیست به سکوتم لحن دادم. کسی نمیده دیگه گله نامه ها رو جواب. با تو ما تو سراب میخوره با تو ما تو سراب. با صدای چکمه های باغبونای صیاد، تابوتا رو زمینه تابوتا رو هوان. تابوتا رو زمینه تابوتا رو هوان. تا ابد میمونه جاموها رو زبان، تابوتا رو زمینه تابوتا رو هوان. مردم آبادی سر و داغ از افیون آگاهی، ولی دریغ از یه نقطه مشترک بینمون سر مفهوم آزادی. حتی اتحاد امروز سر گره خوردن نخ بادک آزادگاه چپاول. این سالها خزان بانگ از آن سر میره پایگاه چپا. وردشون آیات صلوات ملکشون آباد، جاده و پل بینشون آزاد. واسه ما مهرشون آبان، شاهد باش رو دیوارا رد گلوله. جیب خالی ما خرج قشون منچه کشون، قنات خالی واسه یه دستای صد قانوته. تو چند جانونه یه ننگ دونونه، دلم پر میکشه تنگ غروره.
هر جور بگم افته که تاریخ ما به ستم قفله. میپیچن واسه ملت نسخه کامو باز کنی که زهرو بدن خورده. تو هم همه ای که حتی خیرت جرم من به معنی سکوتم دلم قرصه. این خون تازه جوهر پیش گفتار قصه است و فریب بعداشو نخوری که داره هر دفعه همدن پایین میبره ضریب خطاشو. دلیل بقاشو مساوی باخته همه، به جا این که به سر سبز این ملت صبور تاج بزنه. از پاشون خار بکنه ساچ به تنت میکنه پاشنه درت. انگار غرق لذت از ذوق آتیش و خاکستره. تو خواب یه زنه که صداش به گوش من میاد. یکی گفت بمون به جنگ قیام، یکی گفت به زور بکن بیا. اون بیرون صف جلو ارباب دلاراست، آرمان سر همون دلاراست که ما اینور درگیر هجوم صفریم. تحریم و سرود نفرین، حالا ما عدد کدوم فکریم؟ اون فکری که نمیشناسیم. جلو عوض میشه جز توش هزار برچسب. پرسش گل پوچ کدوم پرچم. یه جنبش شلگودتر از اشک زن و قررش پرشورش که خود سوز میلاد اون روزه که جا گوله میباره گل بوسه. سنگین سر از این ننگین زهر، از جو حاکم و تمدید صبر، از عقل ساکت و تبلیغ زرد، مغز فاسد تدوینگر، از حرف شاهد اصلی که مفبر شد به منافع کثیف. اون صفحش رو به خون ما تزیین کرد تا دلش ترکید زنجیر زد از میون جمعیت. همه چار ستونا لرزیدن، اما حتی انگیزامون غم انگیزن. تنشو کوبید رو خاک سر برهود که روزی باغ سبز بود. دارم به کامل مرگ میرم، نمونده دیگه نایتر. به مصلحت خود به دختر بی حجاب گفت مهم اینه دلت پاکه، مهم حفظ خاکه، مهم به هم رسوندن نقاط اشتراک. گفتن حسار پختن وعده دیار انسان خوشبخت. باز میان حسار قدرت ما شدیم پیاده نظام دشمن. فشار دشمن رو منه با چختندش، به شما که رسید بد نگذشت. اون خون که میکنه از رگ نشت فرزندیه که دیگه بر نگشت. تکرار شد تکراری نه، منو به حال خود بسپارینم. اسما میرن تو مسیر ریل میندازن، اشکا برات سیل میسازن. این نسخا بی دوامن صرفه ها بی امانن. حتی در رفت سوار ماسکم شاید صرفه صدا رو باز کرد. لگد مال نیمه جان زیر پاشون به تقلا به نجات میگه آشوب. میره پاچوب خون سر و زیر پا جوب، سراسیم واژگون سر و بینقاب شد. نمادینه عناوین نمادینه لاف روشن فکری برا چینه. پرواز پراچیده اینا روحمو عمیقا خراش میده. بازی گرگو میشه لطفی که واسه قوم و خیشه. تو خالی نمیتونی پر کنیش، کرکریش از جو کرکریشه. دیگه فردام به درک بذار لااقل حرفامو بزنم. خاکشو خوردم تعصب کشیدم، کجا باز تعصب بشینم ها؟ من که بی پایانم، این که آیا میرسم ما یا نواسم مهم نیست. من آزادم از جایی بخونم که وایستادم. یه راستگوی مزاحم سر به هزار چاپلوس نخاله. قطره اشکان بارون سوال، مقاومت اولین قانون ثبات. حسرت من نوشته ی رها، این خون است نه جبهه جهاد. تنفر دارم از تماشا دادن ملت و غم این چهره به جهان. تو چشات بسته از واکن بنگر به این پیکره بیدر و پیکر. به این غفلت از صحبت ملت، اون دقت تو بردن و پیگرد. سر این خبرها همه ندامیده، یکی از نفرها کمه. بار سنگین کمرها خمه، این آدم نیست برا دمه. ایران شده همه جا مزه خبر، غافل از بطن لحظه خطر. وعده جهنم غل و زنجیر زد تا دلش ترکید زنجیر زد. پشت مثل بود، جاری مثل بود، سبب مثل صرف، لخت مثل مون. خشم معتبر، نامردا دستشون تبر، نامردا دستشون تبر. اینو با دل بیقرار نوشتم واسم مهم نی دیگه حاصلش چی درات. میخوام محشم تو افق لب ساحل بیکران، یاسر خودم باشم و سایر دیگران.
چه خنده بر روی چه خم به ابروی، پا بده ظالمی یا برعکس نه. به صرف مظلوم یه سری لودن، سری شدن به لحن دستوری، یه سری کودن مثل کودن زیر درخت مصنوعی. این ترازوها میزونن با ابروت، تو کتت نره فرو میکنن تو پهلوت. زیر سقف گردون از ترسم جرأتو بدوش، عبور کن جامو بگیر جرأتو بنوش. من یه رخ جنگجو که روحش کم جونه، همچون میله یه مذابی که خودش خم شد. عدل و داد به لحن چکش به شرط سرکوب، حتی اینا میخوام به جا کلا بذارم کپ مرگو. رد کینه پی فتح جانشین، تو راه اتحاد واسه هم فتح پا کشیدن. تلنگر برام از توهم درام که منفعل و فعال، اینجا فقط تفاعلگران. اگه خبر دامه داره چون کشش دید، حرف مفزم بهونه دست منکرش میده. واسه چقدر مهمه که این خاک تو آشوبه، اینا دلاشون در حد کمد آتوهاشونه. این ناتوها کارشون فقط بذر نفرت کاشتنه، واسه کیف ملت کیفر خواستن. تنها راز بقاشون مربوطه بدن بازدمت، مهمتر به دست آوردن نگه داشتنه. ابرو سوختم، نگاه به صحرا دوختم، نهال قد کشیدن و قد کردن به خاطر شکفتن. اون که رویاهاشو گم کرد تو بیراه های ممتد، این جاده ها بی بازگشتن تا دم دیواره های غربت. باد خشک سرد، ماه پشت ابر، به باغ مشرفم، دستو به جیب تو این روند فرسایشی که قراره فقط یک روند در سایشی. ما ابزارشی چقدر باغبون بد، چه ترسناک نمیشه حرف عاشقونه زد. یه محوته که عجیب ترین کار ابراز محبت، به مجرد خشونت همه چی مرتبه. مجسم تنها با همه قهر آغوش، بهانه کافیه تا یه قطره بارون شه. بذر تا خوشه، عزم تا کوشش، مغز باهوش نیست فقط قلب خاموشه. میباره تگرگ رو سرمون جا تبر رو تن چوب، کسی گل نمیکاره نبینه لگد شدنشو. به حسرت دوختنمون از آتش سوخت لبمون، یه مسافر مجبور مثل قفس تو چمدون. بهارتون تو خزانه، ما بهارمون تو خزانه. بی احساس مون، کلید زندان گم رو پلکام خون. دوباره قصه تکرار شد، بسیار خوب اصرار کن. گفتی سطحی بود اخفال شد، تو دیگه عمق ما رو به خودمون بسپار. اگه الان رو سطح آب دنبال جلیق نجاته، چون خونه امید شماغ گرداب مون. تنور فتنه داغ، ما بین اتفاق این چند تا بیت به عنوان پی نوشت باغ. دیره یا زود این درکم از جو حاکمه، یه بهت زده جوابش یه لب ساکته. ابرو سوختم، نگاه به صحرا دوختم، نهال قد کشیدن و قد کردن به خاطر شکفتن. اون که رویاهاشو گم کرد تو بیراه های ممتد، این جاده ها بی بازگشتن تا دم دیواره های غربت. ابرا می سوختن تمام شب، پرنده ها یه شعله ور دارن از اون بالا میفتن. اگه به سوخت دادن بود من و تو حتی دیگه نیست باکمون. زیر همین آسمون وقتی هرکی به سوی میگریخت، تو اونی که منتظرم ایستاده بود، منتظرم ایستاده. شب کور دوبارم این ور بوم، بزازم این چمدون، کنارم یه همه دور. خونه منطقه ممنوع، خود منظر مفهوم. کل دفتر من سوخت، همه ناقل خبر من سوخت. اینا پاچیدمون پاچیدمون، تو بغلم باقی بمون. میتابی تو عمق شب تار، اونچه تو بحت غم باغ. برد درونم من تن داغ، گوش زبون من کر و لال. روح سبک تر پرکاه، روی منو لب یار. دعات شین قبلنا، قالیچه بین چمنا، خالی شقر کمرا. نبازی چه سیل خبرا، چه تقلایی لا تقلا. جدلا زیر جدلا، با تبرهایی که اتلان. آشیون کلاغا رو دکلان، همه امیدمی تو هوام دم تو میدمید. پی بهانه بر رویدنی، فدای لب بوسیدنیت. نوای قلب تو سینمی، تو قامتی که اسیر. سرمو به دامنت بپذیر، نجابتت چه اصیل. لطافت یه نسیمی که میوزید جاری ریتم. بیام پیاله بادی شین، ببین زمین زاویه دید میشه از الان تا ابد. قافیه چید تو این پیچ تند، گیج کن. کسی چه میدونه که چی میشه، حکمی بارید خونه تاریخمون. تو بغل من باقی بمون. دیگه پلا ریختن، امید واهی عذابو میکنه طولانی تر. یه سکان لب افتاده توی طوفان سخت، میذارم استخونلای زخم. محو تماشای موهای لختت تو این حصار تنگ، به بار سنگ هر طوری بشه کنارتم. یکیه هنو دیوار تکیه، لای سنگ و دلیه، اما نمیده بیگانه ملیت. صدا عربده از دور، نوک اسلحه دستور. رای تبرع محکوم، جاری علبت هزیون. چراغا رو شکوندن و خاموشی زدن،
بدون واکنش و نظر شدیم فقط تابوت کش خبر. اینا میخوان نابود بشه بشر، تو دیگه برو ما گوشتو نبند. منو با بوسات بخواه تو دلم محفوظ جایگات، بی تو کابوس راه خواب رونو که نازک شاخه ها. تو هجوم آفت سر و بدتر گلوله داغن، داده تکیه به ستون لاغر تا بستن دکون آخر. جواب گندید تو لپ داور، روان درگیر دروغ باور. من که با این چپق چاقم خیره به افق باغم. نه که عقب کشیدم ولی نقشه رو عقب کشیدن. بذار اون بغلت بشینم تا اینجا خون اومدم رسیدم. میون وضعیتی که از یتیم تا ننه بابا دارم از یتیم. باقی راه تو عزیمتیم، قافیه ها جدی نزینتی. وارث این خونه داره جلو آینه میخونه، حادثه که خبری نداره خبره که حادثه میکنه. چرخی که این چرخه رو میشناسه دیگه داره آهسته میرونه. حالا یه ناکس بی بوته داره واسه جایزه میدوه. لب هرس همو غمش طرف است، مملکت خود مرکز. دلم خونه چشمم پنجره است، جنگ منفعت و معرفت. گفتگوت خورد به کوه جای چکش حفرمون. حالا اونا با پدکشون دارن میان طرف جفتمون. اون تارمون یعنی آخرین ریسمانمون. اگه به سوخت دادن بود من تو حتی دیگه نیست باکمون. تو منتظرم ایستاده بود.